هیچکس فکرشو نمی‌کرد که یه روز وسط کوههای خشک و سنگی ایران، جایی که حتی یک گیاه هم به زور رشد می‌کرد، یه پروژه به ارزش 2500 میلیارد تومان کلید بخوره. این پروژه اونقدر عظیم بود که توی فاز اولش بیش از 3500 نیروی متخصص از مهندس و زمینشناس گرفته تا راننده لودر و مدیریت تجهیزات وارد میدون شدن. برای اجرای این عملیات بیش از 700 دستگاه سنگین مثل بولدیزر، بیل مکانیکی، جرثقیل، کامیون و حتی پهپادهای نقشه‌برداری وارد منطقه شدند. تا الان نزدیک به 1.5 میلیون متر مکعب خاکبرداری انجام شده و بیش از 500,000 تن مساله ساختمانی توی دل کوه جابجا شدند. سیستم‌های انتقال آب، مهار سیلاب و کنترل فرسایش خاک طوری طراحی شدن که میتونن سالانه بیش از 40 میلیون متر مکعب رو کنترل کنن. در کنار همه اینها بیش از 9000 نفر به طور مستقیم از این پروژه حقوق دریافت میکنند. اما نکته عجیب‌تر اینجاست. این پروژه تو منطقه شروع شده که همه میگفتن اینجا هر کاری غیر ممکنه. حتی شرکت‌های خارجی هم که از این پروژه بازدید کرده بودن حاضر به مشارکت نشدن. ولی مهندسای ایرانی کاری کردن که حالا همین پروژه تبدیل شده به الگویی برای آبخیزداری در کل خاورمیانه. و حالا دارین از خودتون میپرسین آبخیزداری یعنی چی؟ برای فهمیدنش کافیه که با ما همراه باشید، چون در ادامه حتما راجبش صحبت میکنیم. و حتی طبق پیشبینی‌ها این طرح میتونه تا 10 سال آینده بیش از 700,000 میلیارد تومان سود خالص برای کشور ما به همراه بیاره. الان دارین دوباره میپرسین که چطور ممکنه که این مبلغ غول‌پیکر فقط از یک کوهستان خشک به دست اومده باشه. برای فهمیدنش کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنی و ویدیو رو تا آخر ببینی. اصلا آبخیزداری یعنی چی؟ اصلا چرا باید همچین کاری بکنیم؟ خب ببینید، آبخیزداری یعنی کنترل و مدیریت آبهای سطحی توی کوه‌ها و دشت‌ها قبل از اینکه اون آبها از بین برن. خیلی ساده بخوام بگم، وقتی بارون میباره یا حتی برف، آب میشه. اگه مدیریت نشه همش تبدیل میشه به سیلاب، فرسایش خاک یا از بین رفتن منابع طبیعی و حتی بعدش هم آبهای موجود بخار میشن و میرن هوا. اما آبخیزداری این آبها رو ذخیره میکنه. کاری میکنه که به زمین نفوذ کنن و تبدیل میشن به منبع حیاتی برای کشاورزها، مردم و حتی طبیعت. ایران با اینکه کشور کوهستانیه ولی هر سال بیش از 70 میلیارد متر مکعب آب سطحی رو از دست میده. این یعنی چیزی حدود 1700 برابر آب سد کرج و این هر سال مفت بدون استفاده از بین میره. تازه طبق آمار تو 4 دهه گذشته بیش از 12 میلیون هکتار زمین کشاورزی به خاطر نبودن مدیریت آب خشک شدن و این ضرر هنگفتی به کشور وارد میکنه. این بحران فقط مربوط به کشاورزان نیست. روستاها خالی میشن، زمین‌ها ترک برمیدارن و طبیعت از نفس میفته. برای همینه که آبخیزداری تبدیل شده به یه نیاز حیاتی. این پروژه توی دل کوه برای همین اجرا شده. جلوگیری از فرار آب، ذخیره‌سازی اون، کنترل سیلاب‌ها و تامین رطوبت برای خاک. دولت و مهندسین فهمیدن که اگه الان کاری نکنن تا 20 سال آینده بیش از 50% از مناطق روستایی ایران ممکنه غیر قابل سکونت بشه. پروژه‌های آبخیزداری مثل این قرار جون دوباره‌ای به کوهستان‌ها بدن و این فقط یه تصمیم فنی نیست، یه حرکت نجات بخش برای آینده ایرانه. وقتی مهندسا با پروژه آبخیزداری وارد دل کوه شدن، اولین چیزی که جلوی راهشون ایستاد خود طبیعت بود. صخره‌هایی که با میلیون‌ها سال قدمت، شیب‌های خطرناک و خاکی که حتی یه بیل هم توش فرو نمی‌رفت، همه داشتن جلوی این پروژه رو می‌گرفتن. ولی اینجا جایی بود که زمین داشت حرف می‌زد و اینجا مهندسین هم خوب به حرفاش گوش دادن. برای شروع طراحی یه تیم 40 نفره از ژئولوژیست‌ها، مهندسین خاک و منابع آب ماها وقت گذاشتن تا فقط بفهمن که کوه چی میخواد. بیش از 350 نقشه توپوگرافی و زیرزمینی کشیده شد. حدود 1200 نقطه نمونه برداری از خاک انجام شد. تازه اونم با استفاده از دستگاه‌های فوق پیشرفته‌ای که با هلیکوپترها به منطقه آورده شده بودن. طرح نهایی ساخت 12 بند خاکی و سنگی در 8 دره مختلف بود. هر بند باید دقیقاً جایی ساخته میشد که فشار آب رو بگیره، سرعتش رو کم کنه و بدون آسیب رسوندن به طبیعت آب رو به دل زمین بفرسته. طراحی این بندها به قدری مهندسی شده بود که فقط برای یکیشون بیش از 8000 ساعت شبیه سازی رایانه‌ای انجام می‌شده. و چیزی که جذاب‌ترش می‌کنه اینه که از مساله بومی اون منطقه هم استفاده می‌کردن. سنگ‌های همون کوه، خاک‌های همون دشت بدون دخالت صنعتی سازی اضافه وارد این پروژه می‌شدن. این یعنی هم صرف جویی در هزینه، هم هماهنگی با طبیعت. اینجا دیگه کوهستان مقاومت نمی‌کرد، بلکه داشت همکاری می‌کرد.
تا امروز بیش از 420 میلیارد تومان بودجه برای ساخت این پروژه عظیم در دل کوه‌ها هزینه شده. عددی که خیلی‌ها رو شوکه میکنه. اما وقتی بدونیم چه حجم کاری انجام شده، اون وقت این عدد معنای واقعیشو پیدا میکنه. فقط برای انتقال مساله بیش از 15,000 تن سنگ، شن و ماسه با کامیون‌های سنگین جابجا شده. اینجا خبری از زمین‌های هموار نیست. همه چی کوه و سنگلاخه، صخره‌های بزرگ و پرتگاه‌های خطرناک. مهندسا مجبور شدن بیش از 1200 دستگاه از ماشین‌آلات سنگین رو از مسیرهای سخت‌گذر وارد پروژه کنن. نزدیک به 700 نیروی انسانی به صورت مستقیم و غیر مستقیم توی این پروژه کار کردن. از حفاری تا طراحی، از نظارت تا اجرا. هر بند خاک یا سنگی که ساخته می شده نیاز به ماه‌ها مطالعه و نقشه برداری و آزمایش خاک داشته. حتی برای بعضی از نقاط باید تونل‌های موقت زده می شده تا ماشین‌آلات بتونن عبور کنن. با اینکه هزینه‌ها بالا بوده، ولی پیش بینی میشه این پروژه در عرض 3 سال اول بیش از 1200 میلیارد تومان سود اختصاصی غیر مستقیم برای منطقه ایجاد میکنه. به غیر از پول، سودهای دیگه‌ای هم داشته. از جمله جلوگیری از سیل‌ها، افزایش بهره برداری از زمین‌های پایین دست و ذخیره‌سازی آب. این یعنی هر تومانی که خرج شده بوده چند برابرش برمیگرده. توی منطقه بوانات استان فارس، جایی که بارش سالانه زیر 300 میلی لیتره، مهندس‌ها موفق شدن با طراحی چندین سد آبخیز بیش از 17 میلیون متر مکعب آب بارون رو ذخیره کنن. این سازه‌ها که بهشون میگن سدهای کنترل سیلاب، با ارتفاع‌هایی تا 11 متر و طول‌هایی بیش از 90 متر ساخته شدن و فقط در یک فصل بارندگی جلوی هدر رفتن حدود 7 میلیارد لیتر آب رو گرفتن. برای ساخت این سدها بیش از 5400 تن مساله سنگی و بتونی حمل میشد و چیزی حدود 270 دستگاه سنگین و نیمه سنگین شبانه روزی کار میکردن. هزینه ساخت کل این مرحله حدود 650 میلیارد تومان بوده، ولی ارزش آبی که ذخیره شده تو همون سال اول بیش از 3000 میلیارد تومان برآورده شد. این یعنی بازگشت سرمایه در کمتر از یک فصل بارونی. تازه با این کار سطح آب‌های زیرزمینی هم 1.5 متر بالاتر اومده. این سازه‌ها دیگه فقط یه دیوار جلوی آب نیستن. اینا سازه‌هایی هستن که دارن از آسمون زندگی رو میگیرن و به زمین اضافه میکنن. بعضی پروژه ها هستن که یا کاملا سنتی هن یا کاملا مدرن. ولی این یکی یه ترکیب عجیب و موفقه. پروژه‌ای که توی کوههای خشک و پرفراز کنار شهرستان شازند در استان مرکزی اجرا شد. اونجا نه فقط از تکنولوژی روز استفاده کردن، بلکه به شکل خلاقانه‌ای از دانش بومی مردم منطقه هم کمک گرفتن. مثلا برای ساخت دیوارهای نگهدارنده به جای استفاده از بتون‌های صنعتی، از ترکیب سنگ‌های محلی و ملات‌های سنتی بهره گرفتن. این کار باعث شد که هم هزینه کاهش پیدا کنه، هم محیط زیست آسیب نبینه. از اون طرف با پهپادهای نقشه برداری داده‌های دقیق سه‌بعدی از توپوگرافی زمین گرفتن که بهشون اجازه داد محل دقیق هر بند یا سازه رو بدون حتی 1 سانتیمتر خطا مشخص کنن. در همین پروژه بیش از 1800 تن مساله محلی استفاده شد و دستگاه‌هایی به کار گرفتن که بعضیاشون مخصوص همین کوهستان‌ها طراحی شده بودن. ترکیب تجربه محلی و فناوری روز اینجا جواب داد. هم طبیعت حفظ شد، هم پروژه‌ها با سرعت بالا و دقت بالا اجرا شدن. همین باعث شد این طرح تبدیل بشه به یکی از موفق‌ترین نمونه‌های ترکیبی در حوزه آبخیزداری ایران. تا چند سال پیش اینجا فقط یک کوهستان خشک و فرسوده بود. نه آبی، نه سبزه‌ای، نه حتی امیدی. اما حالا همه چی عوض شده. اون بالا، جایی که بارون فقط چند میلیمتر در سال میبارید، حالا در اونجا چشمه‌ها دوباره پدیدار شدن. توی همین پروژه فقط در استان‌های خراسان جنوبی، سیستان بلوچستان، فارس، یزد و حتی کرمان بیش از 100,000 هکتار زمین خشک دوباره نفس کشیدن. حالا نگاه کن، هر موقع که بارون میبارید از بین میرفت، ولی حالا داره یه جا جمع میشه. تو خیلی از مناطق ایران پوشش گیاهی تا 3 برابر بیشتر شده. جمعیت پرنده‌ها و حیوانات محلی داره برمیگرده. سفره‌های زیرزمینی که داشت خشک میشد، حالا داره خودش رو ترمیم میکنه. حتی بعضی از کشاورزا بعد از سالها دوباره زمین‌هاشون رو به کشت بردن. اونجا که یه زمانی فقط خاک ترک خورده بود، حالا به لطف بندها و سدهای کنترل سیلاب به یه سیستم فعال و زنده تبدیل شده. پروژه هایی که زمانی شاید به چشم نمی اومدن، الان دارن زندگی واقعی رو به زمین هدیه میدن. این یعنی یه معجزه در عمل. این یعنی وقتی علم، نیاز و تلاش دست به دست هم میدن، کوه و کویر هم زنده میشه.
هیچ پروژه‌ای حتی اگه علمی، مهندسی شده و موفق هم باشه بدون دشمن نمیمونه. تو مسیر اجرای این پروژه بزرگ آبخیزداری دو نوع دشمن جدی وجود داشتن که از جمله دشمنان طبیعی و انسانی که از طرف طبیعت با طوفان‌های شنی، خشکسالی‌های بی‌رحم، بارش‌های ناگهانی و فرسایش شدید خاک روبرو بودند. کوه‌ها بارها زیر فشار رانش‌ها ترک خوردن و خیلی از سازه‌ها بارها در آستانه فروپاشی قرار گرفتند. حتی در تابستون سال 1401 بارندگی شدید باعث شد یکی از سدهای خاکی به طور کامل تخریب بشه. اما جای نگرانی نیست چون سریعاً بازسازی شد. اما سخت‌تر از طبیعت جنگ با دشمنانی به اسم انسان هستش. تخریب عمده سازه‌ها، برداشت غیرقانونی از آبگیرها، چرا و ورود بی‌رویه دام‌ها به منطقه و حتی مخالفت بعضی از افراد محلی که این پروژه رو تهدید برای منابع شخصیشون می‌دیدن. بعضیا فکر می‌کردن که این پروژه فقط دخالت تو طبیعته، غافل از اینکه این دخالت دقیقاً همون چیزی بود که برای نجات طبیعت لازم بود. با این حال تیم مهندسی تسلیم نشد. جلسات آگاهسازی، همکاری با مردم محلی برگزار کردند و اونها رو از این پروژه به طور کامل آگاه کردند. همه اینها باعث شد که این دشمنان به فرصتی تبدیل بشن که به کمک برای رشد این پروژه خیلی تأثیر بذارن. یه بیل خاک شاید به تنهایی کار خاصی نکنه، ولی وقتی میلیون ها متر مکعب خاک رو با دقت و هدف روی زمین بریزیم، معجزه اتفاق میفته. توی این پروژه عظیم، خاکریزی فقط یه عملیات عمرانی نبود. یه نجات واقعی برای زمین خشک، ترک خورده و در حال مرگ بود. بیش از 3 میلیون متر مکعب خاک رو جابجا کردن. اونم نه برای ساخت شهر یا جاده، بلکه برای احیای ریشه‌های زمین. خاک‌هایی که تبدیل شدن به بندهای مقاوم، سازه‌های کنترل سیلاب، بسترهای احیا شده برای پوشش گیاهی و حتی مسیرهای نفوذ آب به سفره‌های زیرزمینی. با همین خاک‌ها شیب تند دره‌ها مهار شد. جریان‌های سیل‌آسا کند و رام شد. ریشه درخت‌ها دوباره جون گرفتن. و خاکی که قبلا با یه نسیم از جا کنده میشد حالا محکم ایستاده تا نسل‌های آینده هم ازش بهره ببرن. نجات زمین همیشه با تکنولوژی عجیب و غریب یا ابزارهای فضایی نیست. گاهی فقط به چند تا ماشین خاکبرداری، چند تا مهندس متحد و کلی دلسوزی نیاز داره. خاکی که قبلا تهدید بود حالا خودش عامل اصلی نجات شده. اگه کسی چند سال پیش از اینجا رد میشد فقط یک کوهستان خشک میدید، بدون رنگ سبز، بدون آب، بدون امید. ولی حالا اینجا یکی از نقاط امید ایرانه. پروژه‌ای که توی دل کوههای استان کرمان در مناطق‌های مختلفی انجام شده فقط یه طرح آبخیزداری نبودن، یه مدل جدید از آینده بودن. آینده‌ای که با مدیریت آب، با علم بومی و با عشق به سرزمین ساخته شده. تا الان بیش از 60 سازه اصلی، 12 بند خاکی بزرگ و 8 سد کنترل سیلاب تو دل طبیعت بنا شده. بیشتر از 10,000 هکتار از زمین‌های مرده دوباره زنده شدن و تازه این فقط بخشی از کاریه که میتونه در کل ایران تکرار بشه. ایران ما همیشه تشنه بوده ولی حالا تشنه نمیمونه، چون یاد گرفتیم که با خاک و سنگ، با فکر و تکنولوژی، با دل و همکاری جلوی هر خشکسالی رو بگیریم. این فقط یه پروژه نبود، یه شروع بوده، شروعی برای آینده‌ای که خودمون ساختیم. از اینکه تا آخرین ویدیو با من همراه بودین ازتون ممنونم. یادتون نره که با سابسکرایب کردن و لایک کردن این ویدیو بیشترین حمایت رو از ما میکنید. و تا ویدیوی بعدی و تا یه پروژه باور نکردنی دیگه، بدرود.